شیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مسلمانان بشنوین، سخنان شیطان است. شیطان براتان میگویی که مسلمانی که صدای اذان را بشنود و نماز نخواند پدر من است. مسلمانی که اضافه خرچی بکند برادر من است. مسلمانی که از امام کرده پیش در رکوع سجود برود پسر من است. زن مسلمانی که از آمدن میمان قهر شود مادر من است. زن مسلمانی که سر لوچ سر برهنه باشد خانم من است. مسلمانی که در وقت غذا خوردن بسم الله نگوید اولاد من است. مسلمانی که این پیام را به دیگران برساند دشمن من است. مسلمانی که این پیام را به دیگران نرساند دوست من است. حالا میبینم که چقدر دوست دارم یا دشمن دارم. فکر کنین مسلمانان که دوستش کی است دشمنش کی است. والله اعلم بالصواب.